سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. سلامی مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب از اونجایی که پس فردا عمل جراحی دارم، باید پیش 2 متخصص، پزشک متخصص، یعنی قلب و عروق و مغز و اعصاب برم. از اونا 2 تاییدیه بگیرم که بیهوش شدن واسه من ضرری نداره. سپس به آزمایشگاه برم و آزمایشاتی که برام نوشتن رو انجام بدم. فعلا چه تونستم فقط یکی از آزمایشاتمو انجام بدم و باید برم پیش متخصص و بادم نوار مغز بگیرم و دکتر تاییدیه رو بده که مغزم سالمه. نوار مغز رو چی گرفتیم؟ تعداد شما واقعا زیاده. بله. و حالا اومدیم مطلب دکتر قلب و عروق و اول یک نوار قلب، سپس دستگاه اکو و تاییدیه پزشک رو بگیریم و بریم. سیتی اونجا هم انجام دادیم؟ سیتی اونجا بود؟ نه. چیزی که آقای دکتر به ما گفته اینه که قلبت به صورت مادرزادی، یعنی از موقعی که متولد شدن مشکل داشته و این مشکل به صورت به نام دولتی شناخته میشه، یعنی دیسه آورتن دولتی هستش، یه همچین چیزایی. و این که قلبم خونو پس میزنه بعضی موقع، ولی به صورت خفیف و باید هر سال دوباره به خاطر قلبم تحت نظر باشه. این داروها و نامه رو هم واسه من نوشته که موقعی عمل جراحی این داروها رو بهم تزریق کنه که مشکلی واسم پیش نیاد. ای خدا.
به قول معروف گفت اومدیم ابروشو درست کنیم، زدیم چشمشو هم خورد کرد. سلامی مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشیم. خب من تمام کارهایی که واسه عمل جراحی نیاز بود رو امروز انجام دادم، از آزمایش خون و نوار مغز، اکوی قلب و بقیه چیزا، همگی رو امروز حالا انجام دادم و تاییدیه اونها رو واسه عمل جراحی گرفتم. مدتی هستش حالا کانال هایی هستن که سعی دارن مثل کانال من ویدیو منتشر کنن و آپلود کنن و به نظر من اگه این کار رو انجام بدن و اگه ثباتش هم داشته باشن کار بسیار خوبی رو انجام میدن، چون باعث میشه فرهنگ ایران بهتر و زیباتر نشان داده بشه. ولی خب متاسفانه ایرادهایی دارن که بدون تحقیق کردن و بدون هیچ گونه سوادی در مورد اونها نظر میدن و صحبت میکنن. من خودم حالا با اینکه در دانشگاه تحصیل کردم و معلم هستم، بیشتر چیزها رو واقعا نمیدونم و اکثر سوالات شما رو با تحقیق کردن و جستجو در اینترنت و هوش مصنوعی پاسخشون رو به دست میارم. یکی از صحبت هایی که کرده بودن دلیل حذف کانال صبر بود که چرا کانال صبر حذف شده و اینجور چیزا، و اون رو ربط دادن به ادسنس شخصی، در حالی که واقعا این گونه نبود. تا جایی که من حالا اطلاع دارم و تحقیق کردم، کانال صبر تا الان دوبار حذف شده و دفعه اول که حذف شد با پیگیری های مکرر تونستن اون کانال رو برگردونن، ولی خب دوباره یوتیوب این کانال رو برای همیشه مسدود کرد و این کانال تنها کانالی بود که حذف شد و هیچ کانالی همراه این کانال حذف نشد. پس دلیل این کانال، حذف شدن این کانال، به ادسنس شخصی و متصل شدن چند اکانت یا چند کانال یوتیوب به یک ادسنس شخصی مربوط نیست و من خودم اینها رو از هوش مصنوعی پیشرفته واقعا پرسیدم و کلی تحقیق کردم تا به این سوالات جواب رسیدم. اگر خواستین بهتونم نشون میدم در آخر ویدیو. من لینک کانال جدید رو واسه شون ارسال کردم و گفتم ویدیوهای این کانال جدید مشابه کانال قبلی هستش و بهم بگو چه ایرادهایی در این کانال وجود داشت که حذف شد. از من توضیحاتی در مورد اون کانال خواست که من حالا یک عکس واسش فرستادم و خواستم با توجه به این عکس و لینک کانال دلیل حذف شدن کانال رو به ما بگه. و واقعا خودم متعجب شدم که چنین تجزیه و تحلیلی رو انجام داده. خب اول اومده در مورد کانال صحبت کرده. بر اساس تصویر و اطلاعاتی که دادی، ویدیوی کانال صبر اورجینال
درباره زندگی یک زن اشاریری به نام رقیه است که همراه فرزندانش در خانه‌ای ساده زندگی می‌کند و تلاش دارد با کار و فروش گوسفند زندگیش را تغییر دهد. اپراتور نیز به آنها کمک می‌کند و برایشان غذا می‌برد. من واقعا خودم این چیزا رو نمی‌دونستم. یعنی حتی یک ویدیو از این کانال رو مشاهده نکردم و حتی اسم این خانم رو هم نمیدونستم، چون از ایل حسین پور نیست و از ایل خالدی هستش. تحلیل اولیه از محتوای ویدیو. محتوا ظاهراً انسانی، مستندگونه و کمک محور است. این موارد در ظاهر مشکلی ندارند، اما چند نکته وجود دارد که باید به آنها دقت شود. شاید کانال صبر جز معدود کانال هایی باشه که از خشونت استفاده نمیکنه و به خاطر همین این سوال پیش میاد که چرا این کانال حذف شد. دلایلی که ممکن است باعث حذف کانال قبلی شده باشد و حتی این کانال جدید هم در خطر باشد. نقض سیاست استثمار فقر. یوتیوب حساس است با محتوایی که در آن فقر یا بدبختی انسان‌ها برای جذب بازدید و لایک استفاده شود، مخصوصاً اگر افراد نشان داده شده اجازه رسمی نداده باشند. خب این اجازه رو خوب دادن، ولی اینکه نقش یک آدم فقیر رو برای بازدید و لایک ایفا کنن، یوتیوب روی این موضوع حساس هست. به شکل نمایشی کمک رسانی شود، مثلا فیلم گرفتن از توزیع غذا به صورت احساسی، زور که احساسات بینندگان جریه دار بشه. بچه ها در شرایط آسیب پذیر نشان داده شود. اگر کانال قبلی دقیقاً چنین سبک محتوایی داشته و شکایاتی از سوی کاربران یا دیگران گزارش شده باشد، یوتیوب ممکنه کانال جدید را هم به خاطر ادامه همان روند ببندد. عنوان گمراه کننده یا اغراق‌آمیز. اگر در عنوان‌های از واژه‌هایی مثل تصمیم سخت یا داستان پردازی استفاده شود که حقیقت را تغییر دهد، ممکن است به عنوان زعلی تلقی شود، به عنوان فریبنده تلقی شود. و اینکه از هشتگ هایی مثل بیخانمان و از این هشتگ ها، قبیل هشتگ ها استفاده کرده داخل توضیحات و عنوان هاشون که این هم باعث شده کانال حذف بشه. دوستان، حالا شاید باورتون نشه ولی من خودم هم کردم که چرا اکثر کامنت های شما دوستان عزیز پاک میشه و کلی تلاش کردم، سعی کردم که تنظیمات یوتیوب کانال رو جوری برنامه ریزی کنم که هیچ پیامی پاک نشه، ولی خب متاسفانه همچنان این کار ادامه داره. دلیل پاک شدن کامنت ها رو هم پرسیدم ازشون که یوتیوب خودش کامنت ها رو حذف میکنه. یوتیوب کامنت هایی که شامل موارد زیر باشن را به صورت خودکار حذف یا مخفی میکنه. کلمات توهین‌آمیز، رکیک یا نجات پرستانه، لینک مشکوک یا تبلیغاتی، کامنت هایی به زبان هایی که یوتیوب در اون لحظه درست تشخیص نده، گاهی عربی یا فارسی هم شامل میشه. مثلا اگر با یک زبانی غیر از انگلیسی حالا کامنت بذاریم، اون هوش مصنوعی که داخل یوتیوب داره کار میکنه
به درستی تشخیص نمیده و فکر میکنه از کلمات توهین‌آمیز، نجات پرستانه یا عراقی استفاده شده، به خاطر همین اونها رو پاک میکنه. بیننده خودش کامنت رو پاک کرده. این یه دلیل دیگهش از برخی افراد بعد از نوشتن کامنت دوباره برمیگردن و پاکش میکنن، ولی بعد ممکنه یادشون بره یا بخوان تقصیر رو بندازن گردن تو. این هوش مصنوعی واقعا چیز جالبیه، شاید باورتون نشه ولی من رو از خودم بیشتر میشناسه. گاهی اوقات کامنت منتشر شده فقط برای فرستنده قابل دیدنه و بعد از مدتی ناپدید میشه که این به خاطر باگ یا تأخیر نمایشی یوتیوب هستش. و دوباره از اون دوستان و کسانی که دارن واسه بینندگان توضیح میدن خواهش میکنم که مطالبی رو که میخوان توضیح بدن اول تحقیق کنن، پرسجو کنن، بعد جلوی دوربین بشینن و حرف بزنن. پرسیدن واقعا عیب نیست. این که چیزی رو ندونی و بخوای اطلاعات غلط به کسی بدی، این واقعا زشته. شاید من در مدرسه باشم و حتی یک مسئله رو نتونم به درستی به دانش آموزان خودم تدریس کنم و بفهمونم. به خاطر همین اکثر اوقات، یعنی گاهی اوقات، از کلیپ های آموزشی استفاده میکنم و از این کار من خجالت نمیکشم، چون میدونم هیچ انسانی کامل نیست و هر روز که میگذره باید بیشتر بفهمیم که چیزی نمیدونم. واقعا نخواستم در مورد این کانال و حذف شدن کانال صحبت کنم، ولی خب مجبور شدم. همین که چند نفر از دوستان بینندگان در مورد این کانال نظر دادن و همین که کسانی رو دیدم که داشتن اطلاعات غلط میدادن و خواستن شما از موضوع با خبر بشید. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشید. مثل همیشه دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین و خدا نگهدار. قدم بر باریکه راه می‌گذارم و آغاز سفری دیگر می‌کنم به خطه زاگرس، کوههای سترگ و سرافرازی که روح ایستادگی و استقامت را در گوشت نجوا می‌کنند. آنجا که مام رود کارون و سخاوت زاینده رود است، کوههای سفید پوش و رودخانه‌های خروشان، سرزمین برف و آفتاب، سرزمین کوههای نهفته زیر برف زردکوه.
از جاده‌های آشنا که بگذری، برای دیدن عظمت آفرینش باید سر به کوه بگذاری و چاره‌ای نداری جز این که دست به دامان طوافی شوی که چرخش چرخ گردون را به یادت آورد و سپس به قصد احیای قرار و آرامشت بند جانت را در زیست مردمان خاکی همین نزدیکی ها جا بگذاری و پریشانی روحت را در سایه صبور کوه تاب دهی. شهرستان کوهرنگ با مرکزیت چلگرد در 85 کیلومتری شهر کرد در کوهپایه‌های زردکوه قرار دارد و بدین سبب اقلیم آب و هوایی کوهستانی دارد که همیشه پوشیده از برف است. سرچشمه رودخانه‌های کارون و زاینده رود در این منطقه قرار دارد و به سبب وجود چشمه‌سارهای متعدد کوهرنگ را سرزمین چشمه‌ها لقب دادند. پرواز می کنم. این بار نه چون پرنده‌ای سبکبار، بلکه جانم را به پرواز در می آورم تا زیبایی جهان را از دریچه‌ای دیگر بنگرم. دریچه‌ای که از آسمان رو به زمین باز می شود. همسفر جاده‌های خاکی می شوم. جاده‌هایی که هیچ جنبنده‌ای در آن به حرکت در نمی آید و گویی هزاران سال است که کسی از آن عبور نکرده و فقط رد خاکی راهی که رفته‌اند مانده. نه گردی از جاده برمیخیزد و نه حتی صدای هوهوی بادی از آن بلند می شود و فقط در آن سردی خاک را می توان دید. چشمه کوهرنگ. به تپه ها و کوه ها می نگرم. به تپه هایی که ردی از آب روی پیکر خشکشان همچون چاک های شمشیر نقش بسته، اما گویی سالیان درازی است که آب مسیری از آن نداشته. در همسایگی این کوه های بی آب و علف کلاه خود سفید برفی کوه‌های پشت سرشان را می‌نگرم و حسرتی که بر دل این کوه‌های خشک مانده. یکی رخت عروسی سفید بر تن کرده و دیگری حتی برای دلخوشی بوته‌ای سبز بر خویش ندارد. این فاصله اندک و این همه تفاوت. شاید این کوه‌ها به زمستان دل بستند تا شاید رخت سفیدشان را بر سر آنها نیز بکشند. آنها ناراضی از پاییزند، چرا که سهم آنها هنوز نصیبشان نشده و پاییز بخشندگی زمستان را برایشان نداشته.
مسیرم ادامه می دهم. دنبال رد آب می روم و همراه جاده های خشک می شوم تا به سرچشمه آبی برسم که از چنین کوهی سفید پوش در دل پاییز سرچشمه می گیرد. همراه خورشید می شوم و به پرتوهای نورافشانش می نگرم تا ببینم کدام برف پاییزی را با گرمای نیمه جانش آب می کند. به جوانه های گندم که تن زمین را نیمه سبز کرده اند می نگرم. آنها نیز همسفران همین مسیرند و چشم انتظاران این سلسله. خشکی زمین را که آب چنین زخم کرده می پیمایم تا به سرچشمه آب می رسم و به آن خوب می نگرم. در خیالم چنین بود که در کنار چنین چشمه‌ای که از کوه می جوشد درختان سبز و پیچش علفها را می بینم. اما تنها آب و رد آن که چون شریانی از دل کوه می جوشد دیده می شود. چشمه‌ای که در کنارش هیچ حیاتی نمی بینم. انگار سهم این کوه و این زمین بی حیاتی است. شاید این آب تقدیر گیاهان و درختان سرزمین دیگری است و سهم این زمین نیست. نمیدانم. باید رد آب را گرفت تا انتهای زندگیش رفت. اینجا هرچه که در حال می‌بینی زیبایی است و هرچه که پس از آب شدن این همه برف عیان می‌شود اعجاز پس از زیبایی لقب می‌گیرد. با من بیا و به اجتماع کوچک درختان ظریف و محصور در این سپیدی بنگر. از جان نترسشان درس بگیر و ببین که چگونه تمنای شاخه‌ای که به خورشید میرسد ریشه‌ای که در چنگ برف است را نجات میدهد. با من بیا و سهم خود را از درک این همه زیبایی دریافت کن و فریاد بزن. این سپیدی را نتیجه تجربه شب و روزهای نادیده‌ای ببین که چون موی سپید بر دوش زمین ریخته است.
خانه کوهرنگ. این تراوش نوری که در انعکاس قطرات به تولد تلألؤ رویایی می انجامد، همان نور دیده است که با آن می توان چشمها را شست و جهان را جور دیگر دید. کسی چه می‌داند که این سنگ‌ها مسافر جوش و خروش این رود بودند و به زور زمین اینجا زمین گیر شدند، یا اینکه این رود وسوسه تکاپو و گذر را در گوش جسم از دیرباز ساکنشان زمزمه می‌کند و به آنها پند زندگی را می‌دهد که به زنده رودی می‌انجامد. این خروش عجولانه به چه قصدی 2 قدم آن طرفتر از ابتدای جریانش در قالب حوصله می‌ریزد و آرام و پیوسته ادامه جاری شدنش را طی می‌کند و نظاره‌گرانش را به تفکر وادارد. سرگذشت این سنگ ریزه هایی که با سخت گیری رود صیقل می‌یابند می‌اندیشند به اینکه کجا خودسرانه از درشتی و غرور کوه جدا شدند و به چه قصدی تن به این فرسایش خودخواسته و زیبا دادند. این سنگ‌های عظیم الجثه چه مقتدر و چه پر ابهت حفظ حریم مرز را متذکر می‌شوند و دست آلودگی را از دامان رود دور می‌کنند. آب کوهرنگ رودی است که از ارتفاعات زردکوه سرچشمه گرفته و به رود کارون می‌ریزد. رود کوهرنگ که در گویش محلی به آن آب کوهرنگ می‌گویند، بخش بالایی رود کارون است و از دامنه جنوبی رشته کوه کوهرنگ واقع در چشمه می‌گیرد و پس از طی 1.5 کیلومتر و پیوستن به آب دیگری به نام شیخ علی خان به سوی جنوب شرقی جریان می‌یابد و به 2 آب ملحق شده نام کارون به خود می‌گیرد. در یکی از دامنه‌های قله 7 تنان در بخش مرکزی شهرستان کوهرنگ و در فاصله حدود 130 کیلومتری شهر کرد، روستایی خودنمایی می‌کند به نام روستای سر آقا سید. روستایی با خانه‌های خشتی که پنجره‌ها و درهایش رو به طبیعت سبز و کوهساران باز می‌شوند و صبح هر روز مردمانش با آواز پرندگان آغاز می‌شود. حریم روستا شمیم بوی امامزاده‌ای را استشمام می‌کند که روستا به نام ایشان سند خورده. امامزاده سر آقا سید.
سرآقا سید روستایی با معماری کوهپایه و پلکانی است که به ماسوله زاگرس شهرت دارد. این منطقه از شمال به کوه کنگله و از جنوب به کوه وند و خیمه محدود می شود. شغل بیشتر اهالی این منطقه علاوه بر کشاورزی و دامداری، استحصال نمک از چشمه‌های نزدیک روستاست. مصالح خانه‌های گلین این روستا خشت خام و چوب است و به صورت فشرده و پلکانی با اتاقهای کوچک و تو در تو شکل گرفتند. در قسمت مسکونی خانه نیز دو بخش وجود دارد. اتاقی به نام لامردان که اتراقگاه مهمان و مردان خانواده است و دیگری اتاقی برای سکونت اعضای خانواده. در این روستا هم مانند آنچه در سایر روستاهای پلکانی دیده می شود، پشت بام منزل پایینی به منزله حیات خانه بالایی و محل گذر ساکنان روستا است. با معماری پلکانی در مصالح و زمین صرفه‌جویی می شود و اتصال زنجیروار خانه ها باعث ایجاد پیوستگی خاصی میان خانه های روستا و تمایز آن با سایر اجتماعات بختیاری شده است. استان چهارمحال بختیاری و کوههای بلند آن که در قلب رشته کوه زاگرس قرار گرفته، هر گوشه‌اش منظره چشم نواز بی‌نظیری دارد که بخشی از قدرت لایزال خداوند را در جلوی دیدگان ما قرار می‌دهد. طبیعت دست نخورده، مردمان بومی، زندگی عشایری، بلندترین نقاط ایران و سردترین نقطه ایران گوشه ای از این ویژگی های بیشمار است. آب یکی از نعمتها و زیبایی های بی‌بدیل طبیعت است. اما جاری شدن آن از ارتفاع کوهساران و تشکیل آبشار به یک جاذبه مفرح و دلانگیزتر تبدیل می شود. آبشار شیخ علی خان. در 12 کیلومتری شهر چلگرد، مرکز شهرستان کوهرنگ و در 100 کیلومتری شهر کرد، در دامنهای پرآب کوهرنگ واقع در ورودی روستای شیخ علی خان، آبشار زیبایی به همین نام از میان تنگهای پرشیب جاری می شود. آب این آبشار از میان یک تنگه پرشیب جاری شده و با خود نسیم سردی را به اطراف می پراکند. برخلاف جریان آب حرکت می کنم
و شمیم پونه های وحشی نوازشگر روح و جانم می شود. پله های سنگی میان کوه را می پیمایم و سردی آب را حس می کنم تا به بالا بروم. سینه‌کش دره‌ای که آب سفید رنگ آبشار جاری است، بوی برخی گیاهان دارویی و خوراکی، جلوه‌هایی از طبیعت افسونگر بام ایران را به نمایش گذاشته است. کناره‌های آبشار شیخ علی خان در فصل بهار پوشیده از گیاهان دارویی مفید و گیاهان خوراکی می‌شود. این گیاهان که بسیار معطر هستند، گاهی هوای خنک کنار آبشار را با بوی دلنواز خود زیباتر می کنند. عطر پونه‌های وحشی در این منطقه می پیچد و انسان را وادار به تعظیم در برابر این همه زیبایی می کند. تونل کوهرنگ تونلی است که برای انتقال آب رود ماربور و آب کوهرنگ به زاینده رود در نزدیک شهر چلگرد یا کوهرنگ در استان چهارمحال و بختیاری ساخته شده است. نخستین بار شاه عباس در سال 1029 هجری قمری میر جهانگیر خان بختیاری را که فرمانروای تامه بختیاری بود، مأمور الحاق آب کارون به زاینده رود نمود و در این خصوص گردنه کوهرنگ به چلگرد نیز توسط بختیاری ها شکافته شد و اکنون به نام کارکنان معروف است. پایه های سدی که بر رودخانه کوهرنگ احداث شد هنوز موجود است. اما با مرگ شاه عباس این طرح ناتمام ماند. تا اینکه از نخستین تونل کوهرنگ در سال 1332 بهره برداری شد. تونل کوهرنگ یکی از بخش‌های گردشگری استان به شمار می‌رود که هنگام بهار و به خصوص در اردیبهشت ماه که برف کوهستان آب می‌شود، جریان بیشتری می‌یابد و به طبیعت